یا ایها الناس، اعلان عمومی و تمام بشریت و تمام انسانیت. یا ایها الناس، ای تمام بشریت، قد جاءتكم موعظه، یقینا بفهمید، درک بکنید، به هوش بیایید، براتان موعظه آمده. موعظه، هر سخنی که تاثیر در قلب داره، به شرطی که قلب آماده پذیرش باشه، هر سخنی که انسان از کار زشت و غلط منع میکنه، او را به نام وعظ یاد میکنه. آیا از کتاب الله متعال کرده بزرگترین وعظ دیگه وجود داره؟ کلا قطعا نه. کتاب الله متعال است که هنگام تلاوت قلب نرم میشه، آخرت در یادت میاد، مرگ در پیش روی پیش میشه، عذاب الله مجسم میشه در پیش روی توسط آیات قرآن کریم. اگر بزرگترین خطیب وعظ و نصیحت بکنه، هر قدر جیغ بزنه که آیت قرآن نداشته باشه، قلب نرم کرده نمیتونه. الله متعال قرآن کریم میگه که موعظه بزرگ است. اگر کسی در صدد پذیرش نصیحت است، قرآن نصیحت های داره، بری تو راه را نشان میده، تو را میگه این کار نکو، این کار نکو، گوشت خنزیر نخو، دزدی نکو، زنا نکو، قتل نفس نکو. یک دفعه عمیق مطالعه بکن قرآن کریمه که کدام امر ناپسندیده است که قرآن تو را از او منع نکرده. انسانیت در چوکات انسانیت رهبری میکنه. تنها وعظ نه که تو را از کارهای غلط منع بکنه، بلکه الله متعال میفرماید بعد از موعظتون برای ما چی میگه؟ و من ربکم، نصیحت هم از جانب پروردگارتان. نصیحت انسانای عادی نیست، این مکمل اللهی که سر همه راست، سر همه مصلحت آگاهی داره، شما را منع میکنه که اینی کار نکنی، اینی کار نکنی، سبب ضررتان است. بعد از او چی میگه؟ تمام نصیحت است؟ نه. و شفاء لما فی صدور. خطیب خو تقریری خیلی مؤثر میکنه، قلب انسان نرم میشه، اما بدیل وجود نداره. چیزی را نمیگه که ما آلی واقعا خدا بسازم. قرآن طور نیست. قرآن متصلش و شفاء لما فی الصدور. این شفاست برای او امراض، او خیالات، او افکاری غلط، نادرست، منحرف که در این سینه قرار داره. عقیده تو را درست میکنه. اگر الله اکبر از یک طرف خو برای ما میگه الله کتاب موعظه را روان کرده، خو از طرف دیگه به موت اعلان میکنه ای انسان، اگر بخوای عقیده تا درست کنی، به الله قسم بجز از قرآن دیگه کتابی وجود نداره که برای تو شفا بده، فکرت درست بسازه، عقیده تا درست بسازه، ذهنی تا صفا بسازه. شفاء لما فی الصدور. چقدر آیت رسا و بلیغ است. جادوگرای امروز قرآن شفای جسمانی جور کرده از امراض، اما قرآن میگه نه، قرآن شفا لما فی الصدور است. نظریات تو را درست میسازه قرآن است. اول مرتبه قرآن باز میکنی، الحمدلله میگی، کل صفات کمال مخصوص یک الله متعال است. صفات الوهیت مخصوص یک الله، در یک شخص دیگره، در مخلوق دیگره، نه پیغمبر، نه ملک، نه جن، قطعا وجود نداره. الله اکبر. ذاتی که صفات کمال داره، مستحق عبادت و پرستش تنها و تنها امو ذات است. از این خاطر بعد از تو که میرسی ایاک نعبدو را اعلان میکنی. وای کاش که ملت معنای سوره فاتحه را درست میفهمیدن که قرآن چطور عقیده درست میسازه. از قلبت او گندا، او فکرا، او طمع، او خوفی که از مخلوق داری او را مکمل میکشه. برات میگه صفات الوهیت و پرستش فقط و فقط مخصوص کیست؟ یک الله است. چرا؟ به خاطر که رب العالمین است، الرحمن است، الرحیم است، مالک یوم الدین است. کدام کسی در این صفات ها امرای الله شرکت داره، حصه داره؟ بگوی، اعلان بکنی به جهان، کسی نمیتونه. الله اکبر. قرآن امی گپا را برای ما میگه. الله متعالی قرآن برای ما شفا لما فی الصدور گفته. بعد از او چی میگه؟ و هودن. اگر کسی در صدد هدایت است، میخواه راه صفا و مستقیم پیدا کنه، بی غبار، جور و جنجال نداشته باشه، شک و شبه، آدم متردد نشوه، راه کتاب الله را محکم بگی، راه کتاب الله برو. چرا که الله برش گفته هودن برنامه مکمل هدایت است. اگر تو میخوای راه حق پیدا بکنی،
تشریح میکنم ان شاء الله. بعد از او چی میگه؟ و رحمتا سبب و ذریعه رحمت است. اگر کسی میخواه که ما همیشه مالا مال به رحمت الله متعال باشم، در حفظ و رعایت الله متعال باشم، چقدر قدمای مرحله های را قرآن برای ما ترسیم کرد. شما میفهمید؟ قدم به قدم. اول برای قرآن کریم گوش بگی که موعظه است، که گوش گرفتی عقایدت درست میکنه، این گندا انحرافات از قلبت میکشه، باز میفهمی که آلی دیگر رای راست پیدا میکنی. در بین مردم همین تو روشن روان هستی. انحرافات، رواج ها، بدعت ها، شرک، این نعوذ بالله افکاری بوسیده تو را قطعا منحرف ساختن نمیدونه. چرا نور الله همراهت است. تو رای روان هستی که الله متعال توسط قرآن برات انتخاب کرده. حالی که تو روان شدی، حالی دیگه خود به خود رحمت الله میاد و رحمت است. مراحل دیدی. اگر کسی میخواه میگه دعوا داره که من مورد رحمت الله و توجه الله و رعایت الله و حفظ الله عزت الله قرار بگیرم، به الله قسم رای دیگری ندارم تا که سه مرحله را تکمیل نکنی. مرحله وعظ، نصیحت بگی، گوش بگی، بپذیر، قلبی آماده باش، مهیأ آماده برش پیدا بکن، خواب بشنو، با گوش نی با گوش دل بشنو، بفهم که چی پیامایی است، چی نصیحتایی است. بعد از اونمو گندایی که در سینیت است تضاد با کتاب الله داره، مخالفت با کتاب الله داره، دور بنداز. اینجا میگی یا که نعبدو اما اونجا نظر به نام بی بی میکنی. اینجا میگی یا که نعبدو اما اونجا میری طواف در روزه مزعومی سخی میکنی. اینجا میگی یا که نعبدو لیکن آواز با پیران پیر و سخی و علی و فاطمه میدی. عجیب است. قرآن برات میگه غلط است. بیا دیگه عقیده تا جور کن. اینجا میگی یا که نستعین، مدد تنها هست تو میخوایم یا الله. اما اینجا میگیم اولاد ما کلان نمیشه تا که دوده جادوگر را نبیارم، تا که بند چند رقم تاره از فلان جای نبیارم، ایره در کمری زن و فرزند خود بسته نکنم. او جناب پایت میلخشه یا پیرانی پیر صاحب صدا میکنی. قرآن تو را میگه لما شفاء لما فی الصدور. وبالعلا تعال علوك عن ضرب